سرخط اخبار: طالبان: اسرائیل قدهی در پیکر امت اسلامی است و آن را به رسمیت نمی‌شناسیم. د افغانستان اسلامی امارت د بهرنیو چارو وزارت په الاقصا جومات کې په بی دی پال منځ کوونکو د اسرائیلي ځواکونو ظالمانه برید په کلکو ټکو غندې. سلاح‌های آمریکایی بجامانده در افغانستان در دست جنگجویان فلسطینی دیده شدند. و ترس ایران از طالبان به چشم اسرائیل دوم. واقعا طالبان خیلی کوچکتر از اونه که ما بخوایم با این نیروها اونا حمله کنیم. و این نکته هم عرض کنم که طالبان پیروزی هایی که به دست آورد نجنگید پیروزی به دست آورد، با حیله و نیرنگ و تطمیم پیروزی ها رو به دست آورده. ولی اگر یک زمانی قرار بشه که ما کسی رو گوشمالی بدیم، با تمام قدرت آماده این کار هست. در اسلام هم انتقاد گفتن حقایق. سلام و وقتتان بخیر. به این سرویس خبری از چنل نکسون پلاس خوش آمدید. مشروع اخبار: سخنگوی طالبان با اظهار اینکه اسرائیل قدهی در پیکر امت اسلامی است بر موضع حکومت سرپرست افغانستان بر عدم به رسمیت شناختن رژیم صهیونیستی تاکید کرد. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان با اظهار موضع هیئت حاکم افغانستان درباره مسئله فلسطین گفت: اسرائیل یک رژیم نامشروع صهیونیستی و ما هیچگاه آن را به رسمیت نمی‌شناسیم. وی تصریح کرد: اسرائیل قدهی در پیکر امت اسلامی است. قدس قضیه مشترک میان مسلمانان است و همه مسلمانان باید حول آن متحد شوند. معاون وزارت اطلاعات و فرهنگ طالبان در ادامه نیز با انتقاد از تصمیم آمریکا برای به رسمیت شناختن بیت المقدس به عنوان پایتخت اسرائیل گفت: این عملی علیه تمام امت اسلامی و گامی پر از تعصب و دور از عقل بود. محمد نعیم سخنگوی دفتر سیاسی طالبان در قطر نیز با تاکید بر اینکه افغانستان هیچ نیازی برای برقراری روابط با رژیم صهیونیستی ندارد گفت: هیچ چیزی وجود ندارد که ما را به اسرائیل مرتبط کند و نیازی به این رابطه نداریم. وی با اشاره به سازش برخی کشورهای عربی با رژیم صهیونیستی و عادی سازی روابط با آن تاکید کرد: دولت‌های سازشگر نباید علیه برادران و خواهران فلسطینی و همچنین مسجد الاقصی وارد معامله ننگینی شوند. در افغانستان اسلامی امارت د بهرنیو چارو وزارت په الاقصی جومات کې په بی دی پال منځ کوونکو د اسرائیلي ځواکونو ظالمانه برید په کلکو ټکو غندې. د راپورونو له مخې د تیرې شپې د اسرائیلي ځواکونو په دې برید کې شاوخوا سل تنه بیګناه فلسطینیان ټپیان شوي او 400 د دوی له لورې نیول شوي دي. این در حالی است که یک فرمانده اسرائیلی مدعی شده که سلاح‌های آمریکایی به جامانده در افغانستان در دست گروه‌های فلسطینی فعال در نوار غزه مشاهده شدند. این فرمانده به مجله نیوزویک گفته است که اسرائیل نگران خطرات تسلیحاتی است که توسط ایالات متحده و سایر کشورهای غربی در اختیار اوکراین قرار می‌گیرد و ممکن است به دست دشمنان اسرائیل در خاورمیانه از جمله ایران برسند. این فرمانده اسرائیلی افزوده است که برخی از سلاح‌های کوچک آمریکایی که در افغانستان باقی مانده قبلا در دست گروه‌های فلسطینی فعال در نوار غزه مشاهده شدند. با خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان و فروپاشی دولت این کشور، تمام تجهیزات نظامی که از سوی آمریکا و کشورهای غربی تأمین شده بود به دست طالبان افتاد. وزارت دفاع آمریکا یا پنتاگون ارزش سلاح و تجهیزات بجامانده در افغانستان را 7 میلیارد دلار می‌داند. ادعا می‌شود که این سلاح‌ها به منبع درآمدی برای فرماندهان طالبان هم تبدیل شدند و از افغانستان قاچاق می‌شوند. طالبان اما این گزارش‌ها را تکذیب می‌کنند و بارها از بازداشت افرادی به اتهام قاچاق سلاح نیز خبر دادند. این در حالی است که ایران میگوید کشور افغانستان اکنون در اشغال گروهی است که با رژیم صهیونیستی روابط پنهانی دارد. اگر امروز به جای حمایت از مردم افغانستان به فرصت سوزی ادامه دهیم، به زودی همسایه اسرائیل دوم خواهیم بود. دو ماه دیگر عمر سلطه طالبان بر افغانستان به 2 سالگی میرسد و مسئولان ما به جای آنکه از فرصت جابجایی قدرت حد اکثر استفاده را برای تامین امنیت در مرزهای شرقی کشورمان کرده و مؤلفه‌های همبستگی دو ملت ایران افغانستان را تقویت کنند،
تمام وقت و نیرو و امکانات کشور را صرف تطهیر یک گروه تروریستی کردند که هر روز مشکل امنیتی جدیدی برای ما به وجود می آورد. یک روز در مرز درگیری ایجاد می کند و مرزبانانمان را می کشد. یک روز به بهانه خوشسالی حق قبه ما را نمی دهد و استانه سیستان و بلوچستان را در آستانه فاجعه زیست محیطی قرار می دهد و یک روز هم با مانورهای غیر رسمی از زبان عناصر دستآموز خود ما را به تسخیر مشهد و تهران تهدید می کند. آحاد مردم ایران می دانند و حتی خود طالبان هم کاملا اطلاع دارند که جمهوری اسلامی ایران این قدرت را دارد که هر تهدیدی را در کمترین زمان در نطفه خفه کند و طالبان را اصولا عددی نمی داند که برای حرفایش حساب باز کند. قرار هم نیست که مسئولان ایرانی فریب طرح‌های اربابان طالبان را بخورند و کشور را وارد جنگ کنند. در این حال فرصت را نباید از دست بدهند و نباید از انجام کارهایی که می توانند بدون افتادن در دام جنگ و درگیری نظامی از مسیرهای سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و مردمی منجر به شکل‌گیری یک دولت مردمی همشمول در افغانستان شوند غفلت نمایند. حکومت خودخوانده طالبان اکنون دچار خلأ مشروعیت است، هم در داخل و هم در سطح بین المللی. در داخل به دلیل کنار زدن اقوام و مذاهب گرفتار قومگرایی و نژادپرستی است، به طوری که حتی بخش قابل ملاحظه از قوم پشتون هم این فرقه خودسر و متحجر را قبول ندارند. در سطح بین المللی هنوز هیچ دولتی، هیچ مجمع بین المللی این حکومت را به رسمیت نشناخته است. باید به رسمیت شناخته می شد. موضوعات خرد و ریزه دیگر سباید بانگیری قرار نمی گرفت. همچنان مداخله در امور مردم افغانستان هم صورت نمی گرفت. هیچ کشور دیگر صورت نمی گرفت. متاسفانه باز هم بعض از کشورها هست که روی عقده ها یا شاید روی شکستی که در افغانستان خوردن متاسفانه جلوی به رسمیت شناخته نمی گیرن. بلاش می بردن هنوز هم حالت را به میان نگذارن بیا که وضعیت نرمال شود و روابط نرمال شود و مردم افغانستان بتوانند مثل دیگر ملت ها حکومتشون در رسمیت شناخته شود و از حقوق خود در جامعه بین الملل برخوردار باشند. آمریکا نمیخواهد که افغانستان به رسمیت شناخته شود و ضمن در ستیج های بین المللی صدا بلند کنه، مسئله غرامات است، مسئله دیگر است، و یا ایران نمیخواهد که با سروی که امریکا کرده پروژه مفت به دست رقیبای دی که روسیه و چین و ایران است گرفته. یعنی این بازی از سطح افغانستان و از سطح از این سیاسیونه که شما دور پیش میبینین از این بالاتر است. خیلی خوشحال هستیم که تا آخر این سرویس خبری با ما همراه بودید. لطفا نظرات نیکتون را در قسمت کامنت با ما به اشتراک بگذارید و برای حمایت از ما ویدیوها را لایک و شیر و همچنین چنل یوتیوب نکسون پلاس را سابسکرایب کنید. روزتون خوش و خدا نگهدار.